در قلب تاریک اروپای شرقی داستان مردی وجود داره که هنوز هم صفحات تاریخ رو غرق در خون میکنه. داستان مردی که الهام هیولای خونخواری به اسم کنت دراکولا بود. اما داستان خود این مرد و اقدامات و اعدام‌ها و شکنجه‌هایی که انجام داده خیلی از داستان کنت دراکولا هم وحشتناک‌تره. این شما و این ولاد سوم ملقب به دراکولا، پسر اژدها. نام پدر ولاد سوم یا همون دراکولا بود ولاد دوم با لقب دراکول یا اژدها که این نام رو برای پسرانش به ارث گذاشت و اینجا شد که ولاد سوم شد دراکولا، یعنی فرزند دراکول یا فرزند اژدها، که بعدها این نام رو تبدیل به لقب خاندانشون کردن و خاندانشون به نام خاندان دراکولیستی شناخته شد. ولاد سوم چیزی حدود 1428 تا 1431 میلادی در شهر سیگیشوارا در مرکز رومانی امروزی به دنیا آمد. در زمان حکومت ولاد دوم یا دراکول درگیری‌های زیادی بین والاتشیا و امپراتوری عثمانی در جریان بود. ولاد سوم یا همون دراکولای جوان اولین سالهای زندگیشو در محل تولدش یعنی سیگیشوارا گذروند. زمانی که 11 سالش شد و درگیری‌های والاتشیا با عثمانی‌ها شدیدتر شد، پدر اون یعنی دراکول از حمله عثمانی‌ها به ترانسیلوانیا حمایت نکرد و سلطان عثمانی پیغامی به دراکول فرستاد که اگر می‌خوای حسن نیتت رو به من یعنی سلطان عثمانی نشون بدی، به گالاپولی بیا که در غرب ترکیه امروزیه. دراکول با دو پسر خودش یعنی ولاد و رادو راه افتادن و به محض رسیدن به گالاپولی همه زندانی شدن. بعد از کمتر از 1 سال دراکول آزاد میشه، ولی ولاد و رادو توسط عثمانی ها به عنوان تضمینی بر وفاداری دراکول به عنوان گروگان نگهداری میشه و بهشون آموزش های نظامی ویژه هم میدادن تا تبدیل بشن به یک جنگجوی قابل تا بتونن به عنوان مهره دست نشانده از طرف عثمانی سیاست های عثمانی رو در والاتشیا اجرایی کنن. بعد از مدت‌ها ولاد سوم هر روز تنفرش از عثمانی‌ها بیشتر می‌شد و فقط پناه برده بود به آموزش‌های نظامی فشرده. اما در همین حال رادو برادر ولاد اینجوری نبود. حتی گفته میشه رابطه خیلی خوبی با سلطان محمد دوم عثمانی داشت و این باعث تنفر بیشتر ولاد به عثمانی‌ها و رفته رفته به برادر خودش میشه تا روزی که ولاد سوم از دست عثمانی‌ها فرار میکنه و قسم میخوره که سنگین‌ترین انتقام رو از عثمانی‌ها و هر کسی که روبروش قرار داره بگیره. در سال 1459 ولاد به ترانسیلوانیا حمله میکنه، شهر رو غارت میکنه و میسوزونه و تعداد زیادی از مردان و زنان و کودکان رو به چوب میبنده. حالا این به چوب بستن یعنی چی؟ این اسم یک اعدام دردناک بوده. اعدامش یک چوب بلند با نوکی سرگرد از باسن فرد داخل میشده و از دهان اون بیرون میومده. بر اساس گزارش‌های مصوری که در سال 1499 در نورنبرگ آلمان منتشر میشه، به یکی از این مراسم‌هایی که ولاد برپا می‌کرده اشاره میشه. البته پرانتز این وسط باز کنم که خاطرتون باشه که این نشر در نورنبرگ آلمان اتفاق افتاده. اینو پس ذهنتون داشته باشید. داستان به این شرحه: در زمان وقوع حمام خون در ترانسیلوانیا دراکولا درخواست کرد تا میزی در آن میان برپا شود، در میان افرادی که در حال چوب زده شدن بودند. ولاد بعد از نشستن پای میز تکنانی بر می‌داره و پس از فرو بردن اون در خونه یکی از قربانیان اون رو میخوره. در همین حین در حال تماشای قربانیان دیگری بود که بر چرخ‌های شکنجه در حال چرخیدن بودند. یکی از شکنجه‌های مورد علاقه دراکولا این بوده که پوست پای قربانی رو میکنده، روی اون رو نمک میپاچیده و یک بز رو میآوردن تا با زبون زبرش این نمک ها و البته گوشت قربانی رو از تنش جدا کنه. ولاد عاشق سوزوندن چیزهای مختلف بود و البته این با لقبی که از پدرش به ارث برده بود هم همخونی داره: دراکولا یا پسر اژدها. موارد زیادی از این وجود داره که ولاد جنگجویان دشمن یا مردمان شهرهای دشمن رو و حتی خونه‌های اونها رو با آتیش می‌کشیده. البته که این اتفاق فقط در میون میدون‌های جنگ اتفاق نمی‌افتاده. برای مثال داستان وجود داره که میگه در ضیافتی در سالنی بزرگ در پایتخت ولاد یعنی تارگوشت در چندین سند در تاریخ ثبت شده که ولاد گروه بزرگی از مردم محلی رو دعوت میکنه به صرف شام که این افراد با توصیفاتی مثل پیر،
لنگ یا گدا مهمانان بیخبر دراکولا بودن که تا پاسی از شب که مردم غرق در خوردن و نوشیدن بودن، ولاد در سارون رو از بیرون قفل و به افرادش دستور میده تا اونجا رو با آتیش بکشن. بعدها نقل شد که ولاد به این اعتقاد داشت که این افراد با عرق و تلاش دیگران زندگی میکنن، بنابراین برای بشریت موجوداتی بیفایده است. در سال 1464 در جایی حوالی 90 کیلومتری ترانسیلوانیا، سلطان محمد دوم عثمانی که افرادش رو به سمت غرب برای نابودی دراکولا فرستاده بود، با صحنه‌ای غیر قابل تصور مواجه میشه. جنگلی از مردان و زنان و مادرهایی که با کودکان خودشون به چوب کشیده شده بودن. گفته میشه این منطقه مساحتی حدود 5 کیلومتر در 1.5 کیلومتر داشته که 20,000 نفر انسان بر چوب‌ها یا مرده یا در حال مرگ بودن. گفته میشه همینجور که محمد و افرادش مات و مبهوت مونده بودن، چیز وحشتناکتری هم دیدن. یکی از افراد بالا رتبه عثمانی چون مقام و منصب بالاتری داشت، بالاتر از همه از پایین به بالا چوب زده شده بود و دست و پاش هم قطع شده بود. یکی از بدنام‌ترین اقدامات وحشیانه ولاد پاکسازی اشراف و شاهزاده ها نام داشت. ولاد وقتی در سال 1456 قدرت رو به دست میگیره، مضافتی مهیا میکنه و تمام اشراف و شاهزاده هایی که بهشون اعتماد نداشته رو به این مراسم دعوت میکنه. کلا این بنده خدا مهمونی زیاد دوست داشته. این مراسم در سال 1457 اتفاق میفته و ولاد پس از سخنرانی اشراف و شاهزاده های حاضر رو زنده بر چوب میزنه و اونا رو برای مدت‌ها در شهر به نمایش میذاره تا هشداری باشه برای افرادی که ممکنه به فکر مخالفت با اون باشه. دیگ مرگ هم نوعی دیگه از 1001 نوع شکنجه و اعدام‌هایی برجا مونده از قرون وسطاست که ولاد هم گاهی گوشه چشمی و علاقه بهش نشون میده. طبق داستان‌های گفته شده ولاد یک دیگ بزرگ مسی در قلعه خودش داشت با دربی چوبی که یک حفره دقیقاً به اندازه سر یک مرد بالغ روی اون دیگ وجود داشت که قربانیان سرشون به دفعات مختلفی از این حفره وارد روغن یا آب داغ می شده. گاهی وقتا هم قربانی به شکل کامل درون دیگ قرار می گرفت و سرش از حفره بیرون می اومده و آتیش که زیر دیگ روشن می شده، قربانی کاملا یواش یواش پخته می شده. در حدود سال 1490 یک صومعه روسی 19 داستان با موضوع ولاد سوم منتشر میکنه. یکی از اون داستان‌ها در مورد 2 راهب مجارستانیه که با دراکولا در پایتختش دیدار میکنن که داستان جالبی. این 2 راهب مجارستانی به پایتخت دراکولا میان تا باهاش دیداری بکنن. وقتی نزد پادشاه پسر اژدها میرسن، ولاد با غرور و افتخار صحنه‌ای از پشته‌های اجساد شکنجه شده و در چوب زده شده رو به راهبان نشون میدن. ولاد از راهبان پرسه که شما از این روند عدالت من راضی هستین؟ یکی از راهب‌ها بدون تعلل فریاد زد و ولاد رو به بیرحمی محکوم کرد. ولی راهب دیگه خوشحال شد و گفت از دیدن مجازات بدکاران خوشحالم. دراکولا راهب دوم رو سر تا پا طلا گرفت و به خونه فرستاد و راهب اول رو از پایین به بالا به چوب کشید. اما تمام اینها داستان بود یا همه اینها تاریخ بود؟ آیا این داستان‌ها حقیقت رو روایت میکنن؟ خب بذاریم برگردیم به قبل از مرگ دراکولا، زمانی که در اواخر عمرش نه فقط عثمانی‌ها رو به عنوان دشمن روبروی خودش داشت، بلکه دشمن‌های جدیدی هم پیدا کرده بود. ساکسون‌های آلمانی که هر کدوم یکی پس از دیگری از طرف مجارستان بر علیه دراکولا اقداماتی انجام میدادن و دراکولا هم با قدرت ازشون انتقام میگرفت و قتل عامشون میکرد. ولی ساکسون‌ها فقط به قدرت شمشیرشون نمیخواستن اتکا کنن و از عموزاده هاشون از نورنبرگ آلمان کمک خواستن. چه کمکی؟ در اون زمان نورنبرگ یکی از بزرگترین نشر کننده کتاب در اروپا و قبل و حتی سالها بعد از مرگ ولاد کتاب‌هایی در مورد خونخواری و وحشیگری و بیرحمی اون منتشر میکنه.
حالا یادتونه بهتون گفتم که اون نورنبرگ یادتون باشه، اون داستانی که اول روایت کردیم و گفتیم در نورنبرگ آلمان در سال 1490 منتشر شده، اون یکی از همین داستانا بود. یکی از اصلی ترین دلایل اینکه اکثر این کتاب ها رو پر از غلو و پیازداغ اضافه میدونیم اینه که ناشران نورنبرگ به نشر پروپاگانداهای دینی و سیاسی در اون زمان بسیار مشهور بودن و جدا از اون معتقد بودن که هیجان و خون و خونریزی هرچی در کتاب ها بیشتر باشه کتاب پرفروشتره و مخاطب‌های بیشتری رو جذب میکنه، که همینطور هم شد که به لطف چاپخونه‌های نورنبرگ آوازه این پادشاه وحشتناک و خونخوار و شیطانی رومانی به گوش اکثر کشورهای جهان رسید. اما فقط ساکسون ها نبودن که این کارو میکردن، بلکه عثمانی ها هم یک همچین تبلیغات منفی در زمان زندگی ولاد سوم انجام میدادن. و حتی گفته شده که خود دراکولا هم از این تبلیغات منفی که بر علیهش میشده گاهی دفاع هم میکرده، چون ترس رو یکی از بهترین ابزارهای کنترل قدرت خودش میدونست، که همه اینها دست به دست هم داد که ما اینجا این سوال از خودمون بپرسیم که آیا چند درصد این داستانهایی که از نورنبرگ منتشر شدن حقیقت داشته و چه بخشی از اونها پیازداغ اضافه و خونریزی هایی بودی که برای فروش بهتر کتاب ها استفاده شد. رمان دراکولا در سال 1897، یعنی بیش از 400 سال بعد، با الهام از کاراکتر ولاد سوم یا دراکولا یا پسر اژدها توسط نویسنده ایرلندی برام استوکر به رشته تحریر در میاد. داستان این کتاب با وکیل جاناتان هارکر شروع میشه که یک سفر کاری به قلعه‌ای در ترانسیلوانیا داره و با نجیب زاده‌ای به اسم کنت دراکولا آشنا میشه. هارکر بعد از اینکه از خوناشان بودن کنت سر در میاره از اونجا فرار میکنه و کنت هم به شهری ساحلی در انگلستان به نام ویتبی نقل مکان میکنه و اونجا توسط آبراهام ون هلسینگ کشته میشه. سالها بعد از این کتاب‌های مختلف و رمان‌های مختلف و فیلم‌ها و داستان‌های مختلف و حتی در عصر جدید بازی‌های ویدئویی مختلف راجع به این هیولای خلق شده توسط برام استوکر از داستان ولاد سوم در جای جای جهان پخش میشه. اگر خواستین داستان این رمان رو هم بدونین، باید بهتون بگم که یک فیلم هم هست که داستان این کتاب رو روایت میکنه و شاید از دیدنش هم لذت ببرید. فیلم دراکولای برام استوکر یا برام استوکرز دراکولا، تولید سال 1992 با کارگردانی فرانسیس فورد کاپولای بزرگ، خالق سگانه گادفادر، با بازی گری اولدمن، آنتونی هاپکینز، کیانو ریوز و مونیکا بلوچی. همونطور که میبینین کست خفنی هم داره این فیلم و امیدوارم ازش لذت ببرید.